یاردو بچه درباره ازی تجزیه خوب پیش کده راییه معلوم نیه چی تجزیه مونه باری از نزدیک گوش کنی. که ماسک پوشیدم اما ماسک یعنی جای ما که گرم شده که مو دمیسوز میشه بعد که ماسک درمون گردن نموده خیلی بسیار نمی‌کنم اما چیزی سبب من اصلا فهمم تو احساس می‌کردی که مرازی پورا رفتاد اونجی سه ریزه دیگه هم دارن درو بازی مونن. نه تو زوم کده نشان بدم. برای ازی ایوانا هر روز ما خوراک میرم. او مر ترس ندی مر ترس ندی ای مر ترس مخرومی چیز است نه تاکو ادنان واتر دیمان در تایز ونم تاکو ادنان ترس ندی مر پای مرغ گرفتن مابین خود دیسکشن کده رایی هستن. آیا دیو ستاکینگ است ما اینی دلشی گرفتم دلی مرغ گرفته؟ آن خوردنی هستم ورخ ما برای ایوانه آوردم برای سگ آوردم تو چی بونی مخری؟ او نه او گفت تو ایوانی؟ او نه بس؟ از تو شنه او نه دانیال میدی قدی پای مرغ بازی مونه بابای مرغ درو میدل فینگر نشان میده چیز نشان میده؟ درو میدل فینگر خون نشان میده مرغ دوزه برایه خب ده برای چی؟ مرغ کده سو چنکتیه ده مرغ ما ایوان چرده ما قد ایوان جنگ نمونم چرگی تو در صندوقی ایوان قد ایوان جنگ مونه باز دلی مرغ گرفتی باز دلی مرغ گرفتی بیلو از مایا ما رفته در دولگا میبون